سلام رفقا، تو این ویدیو قراره 20 تا از بهترین انیمیشن های پیکسار رو بهتون معرفی کنم. پیکسار که هممون میدونیم یعنی چی، یعنی کودکی، یعنی احساس، یعنی دلم براش تنگ شده. پس اگه شما هم دلتون مثل من تنگ دوران اوج پیکساره، این ویدیو برای شماست. پس بدون حرف اضافه بریم سراغ ویدیو. اوه ماشین های دو از همون فیلمایی که حتی خود پیکسار هم شاید دلش نخواد بهش فکر کنه. داستانش درباره جاسوسی ماشیناست، ولی انگار می‌خواستن یه جیمز باند ماشیندار بسازن که خب خیلی توی دل طرفدارا جا نگرفت. آخه بیشتر از این که مثل قسمت اول درباره دوستی باشه، پر از اکشن شده بود. بیچاره مکوین هم که یه گوشه گیر افتاده بود. دایناسور خوب درباره یه دایناسور خیلی خوب و مهربونه که توی دنیای خودش زندگی میکنه و با یه پسر بچه رفیق میشه. گرافیکش خب به عنوان انیمیشن واقعا خفنه، ولی خب داستانش نه اونقدر جذبت نمیکنه. یعنی باورت میشه یه دایناسور میتونست خیلی باحال باشه، ولی داستانش زیاد تعریفی نداره و حس خاصی باش نمیگیره. توی قسمت سوم ماشین ها مکوین دوباره برمیگرده تا خودش رو توی مسابقات جدید ثابت بکنه، ولی دیگه اون هیجان و سرزندگی قسمت اولو نداره. یه جوری انگار میخواد به ما بگه که پیر شدن سخته، ولی همچنان بگم نسبت به قسمت دومش واقعا بهتره. این انیمیشن درباره یه شاهزاده خانم شجاع به اسم مریداست که عاشق تیراندازی و دلش میخواد سرنوشت خودش رو خودش کنترل بکنه. البته داستانش کمی قابل پیش بینیه، ولی خب دیدن این که پیکسار سراغ افسانه‌های قدیمی رفته همچنان جالب. یکی از انیمیشن‌های قدیمی پیکسار داستان درباره یه مورچه به اسم فلیکه که میخواد قبیله‌اش رو نجات بده. یه جورایی شاید دیگه اونقدر جذاب نباشه، ولی برای زمان خودش کار بزرگی بود. واقعا هم بهمون یاد میده که حتی موجودات کوچیک هم میتونن قهرمان بشن. دوری همون ماهی فراموشکار باحال از قسمت اول حالا توی سفر جدیده تا خانواده‌اش رو پیدا بکنه. راستش خیلی هم بامزه است و پر از احساساته، ولی خب به اندازه نمو اون خفنی رو نداره، ولی همچنان دلت برای دوری میسوزه و باهاش همزاد پنداری میکنی. دانشگاه هیولاها به نوعی پیش‌درآمد داستان اول هیولاهاست و نشون میده که سالی و مایک چطور همدیگر رو پیدا کردن و رفیق شدن. اگه قسمت اول احساسی بود، این یکی بیشتر فانه. دانشگاه هیولاها دقیقاً مثل دانشگاه خودمون کلی شوخی و لحظات بامزه داره. این فیلم با اینکه ادامه داستان وودی و دوستاش رو روایت میکنه، خیلی‌ها میگن اضافی بود. تا حدودی حقم دارن. تارانتینو اخیراً گفته بود که یکی از بهترین سگانه‌هایی که توی زندگیش دیده توی استوریه و قسمت 4 رو نخواهد دید. منم باش موافقم. یعنی بعد از اون پایان احساسی و خفن قسمت سوم لازم بود که این ادامه ساخته بشه. ولی خب اگه از عشق وودی و بوبی خوشتون میاد، هنوزم ارزش دیدن داره. آنوارد داستان دو تا برادر الف رو دنبال میکنه که باید یه طلسم پیدا بکنن تا پدرشون رو به زندگی برگردونن. یه ماجراجویی پر از جادو، احساس و البته کلی صحنه‌های باحال. شاید شاهکار نباشه، ولی همون احساسای قشنگ خانوادگی رو داره که باعث میشه باش ارتباط بگیری. محصول سال 2020 و همون موقع که اومد من دیدم و واقعا حال کردم. همچنان میگم شاهکار نیست، ولی انیمیشن فوق العاده ای. حالا بریم سراغ سول یا روح، یه انیمیشن که بهت میگه زندگی خیلی خیلی پیچیده‌تر از اونیه که فکر میکنی. داستان یه نوازنده جاز که تازه داره به رویای زندگیش میرسه، ولی قبل از این که بتونه ازش لذت ببره میمیره. سول درباره معنای زندگی و لذت بردن از لحظه‌های ساده است. عمیقه، ولی به همون اندازه هم قشنگ. اینساید اوت که توی دوبله ها به درون بیرون هم دوبله شده، دیگه نیازی به معرفی نداره به نظرم. 5 تا احساس اصلی توی مغز دختر بچه هستن: شادی، غم، خشم، ترس و نفرت. اینا دارن با هم کار میکنن تا بتونن به دختر بچه کمک کنن که زندگیشو بگردونه. یکی از بهترین انیمیشنه که درباره احساسات ساخته شده و نسخه دومش هم که همین اخیراً اومد و حتما اگه ندیدید اون رو هم ببینید. وای وای، اگه دنبال یه انیمیشن پر از احساس و موزیکای خفن هستی، کوکو همونه. داستان یه پسر بچه مکزیکی به اسم میگل که عاشق موسیقیه، ولی خانواده‌اش ازش متنفرن. میدونی چرا؟ چون تو خانواده اون موسیقی یه جور لعنت محسوب میشه. ولی میگل درس بردار نیست و از یه راه عجیب و غریب وارد دنیای مرده ها میشه. اینجا دیگه همه چیز اوج میگیره: موزیک، احساسات، اشک، خنده. کوکو بهت یاد میده که هیچ وقت نباید کسی که دوستشون داری رو فراموش بکنی. و خب عبارت یادش بخیر توی این فیلم به معنای واقعی کلمه داره فریاد میزنه. قبل از دیدن فیلم حتما چند تا دستمال آماده داشته باش. دیگه اینو فکر کنم همتون دیدین. این یکی درباره یه موش آشپزه، یا بهتره بگم موش سرآشپز. رمی یه موش عاشق آشپزی که توی پاریس، شهر عشق و غذا، میخواد سرآشپز بشه. فکر کن یه موش توی آشپزخونه فرانسوی. ولی پیام این فیلم خیلی خیلی بزرگتر از این شوخی ساده است. پیکسار بهمون نشون میده که هر کسی، حتی یه موش کوچولو، میتونه به رؤیای بزرگش برسه. خلاصه توی این فیلم میفهمیم که نباید قضاوت بکنیم، اونم بر اساس ظاهر به پیش‌داوری هامون، چون همون موش ممکنه یه روز
بهترین غذای زندگیمون رو برامون درست کنه. وال-ای یه ربات کوچولوی تنهایی که توی دنیا آخرالزمانی از زباله‌ها زندگی میکنه، ولی بازم دلش واسه عشق میره، مخصوصا وقتی یه ربات دیگه به اسم ایوا میاد توی زندگیش. جالبه که با اینکه دیالوگ خیلی کمی داره این انیمیشن، ولی عمیق‌ترین احساسات رو بهت منتقل میکنه. یه عاشقانه رباتی که در کنار پیامای محیط زیستیش و آینده نگرانش کلی از دلا رو با خودش برده. دیگه وقتی وال-ای داره دنبال ایوا توی فضا میره، اشک ریختن طبیعیه. توی استوری 3 داستان اسباب بازی‌های 3. آقا این یکی از اون فیلماییه که اگه باهاش بزرگ شده باشی حتما آخرش گریه کرد. بودی باز و بقیه اسباب بازی‌ها این بار با بزرگ شدن اندی روبرو میشن. فکر کن اندی میخواد بره دانشگاه و اسباب بازیاشو بده به بچه‌ی دیگه. داستان پر از احساسات و خداحافظی‌های دردناکه. صحنه‌ای که همه اسباب بازی‌ها کنار هم توی خط نابودی هستن. خدایا همین صحنه به اندازه کافی احساسی هست که یه عالم دستمال نیاز داشته باشی. یکی از قدیمی‌ترین شاهکارهای پیکسار، مارلین، پدر دلسوز ماهی که دنبال پسرش نمو میگرده. این فیلم پر از ماجراجویی، خطر و البته کلی لحظه‌های خنده‌دار و احساسی با شخصیتایی مثل دوریکه ماهی فراموشکار و بامزه است. سفرشون توی اقیانوس واقعاً جذابه و کلی ازش درس میگیریم. مثلا اینکه باید به دیگران اعتماد بکنیم و از ترس‌هامون عبور کنیم. آپ یکی از اون فیلماییه که با 5 دقیقه اولش کل دنیا رو میتونه به گریه بندازه. کارل پیرمردی که بعد از مرگ همسرش تصمیم میگیره با بستن بادکنک به خونه‌اش بره سفر، ولی تو این ماجراجویی با یه پسر بچه‌ای بامزه به اسم راسل همراه میشه. این فیلم پر از احساسات، مخصوصا وقتی داستان زندگی کارل و همسرش رو میبینی. یه جورایی بهمون یاد میده که هیچ وقت برای شروع یه ماجراجویی جدید دیر نیست، حتی اگه پیر باشی. یه خانواده سوپر قهرمان که هر کدومشون یه قدرت خاص دارن ولی سعی دارن زندگی عادی داشته باشن. کلی اکشن، کلی کمدی و البته درسای مهم درباره خانواده. این فیلم بیشتر از این که داستان یه سوپر قهرمان باشه، درباره اینه که چقدر خانواده مهمه و اینکه هر چقدر هم که مشکلاتمون بزرگ باشه، وقتی با هم هستیم همه چی رو میتونیم حل بکنیم. بودی اینجا دزدیده میشه و بقیه اسباب بازی‌ها تصمیم میگیرن برای نجاتش برن. این فیلم درباره وفاداری، دوستی و قبول کردن تغییراته. یکی از بهترین دنباله‌های انیمیشنی که تا حالا ساخته شده و پر از لحظات احساسی و خنده داره. اینجا یاد میگیریم که دوستی واقعی همیشه پیروز میشه، حتی اگه کلی مانع سر راهت باشه. خب رسیدیم بالاخره به بهترین انیمیشن پیکسار از نظر من. اینجا همون جاییه که پیکسار جادوی خودش رو شروع کرد. توی استوری اولین انیمیشن سه‌بعدی کامل دنیاه که یه جورایی دنیای انیمیشن رو متحول کرد. وودی و باز لایتیر به عنوان دو اسباب بازی که اول با هم رقابت دارن ولی بعدش دوست میشن اینجا وجود دارن. داستان درباره قبول کردن تغییراته و اینکه چطور میتونیم از رقابت به رفاقت برسیم. این فیلم درس خیلی خوب برای هممون داره. دوستی همیشه مهمتر از رقابت.